با سلام خدمت شما دوستان عزیز، بنده مهدی صدیقی نسب. توی این آموزش میخوام بهت بگم که چطور میتونی روی سرور رایگان 4 تا کانفیگ مختلف برای خود درست بکنی. 2 تا ویمس و یه دونه ایستریا 2 و یه دونه TUIC برای خود درست کنی و به راحتی ازش استفاده کنی و سرعت خوبی هم داره روی سرور. تنها کاری که باید انجام بدیم روی بخش انگلیسیش کنم، قسمت اپلیکیشن سرویس میای و کلیک میکنی روی قسمت اول، کلیک میکنی و اینو فعالش میکنی. قسمت پورت هم نمیخواد پورت اضافه کنی، چون داخل خود ترمینال که ما انجام میدیم خودش پورت رو برای ما اضافه میکنه، نیاز نیست دیگه. خب وقتی توی تیک خورد کنارش و این قرمز شد یعنی روشن شده. خب و حالا وارد تلگرام و ترمینالمون میشی. این دستور رو براتون داخل کانال تلگرام میذارمش که بتونید راحت ازش استفاده بکنید. وارد سرور رایگان خودمون میشیم و دستور رو کپی میکنم و وارد میکنم. گزینه 1 رو انتخاب میکنیم، عدد 1 رو براش میفرستم، اینجا یو رو براش میفرستم، اینجا ان میزنم، میگم نمیخوام. همونجور میبینید اینجا پورتا برامون خودش خودکار اضاف شد دیگه، کار دیگه نمیخواد بکنیم برای پورتا. و اینجا هم داره میگه تونل آرگو میخوای، میگم نه، خودش برامون بسازه، چون من نساختم روی کلودفلر یا جایی و خودش برامون درست کنه بهمون بده. یه خورده منتظر میمونیم تا اوکی کنه برامون کانفیگو. خودش تونل آرگو برامون اوکی کرده، اینم کانفیگ های ما هستش و همش من کپی میگیرم داخل هدی فایل میذارم و این آخرم دستور اینو میزنم که کامل خروج کنه. کانفیگ خودمون رو اضافه میکنم و تست میگیرم. خب حالا وارد یوتیوب میشیم ببینیم سرعتش چطوره. همونجور میبینید سرعت خیلی خوبی داره برای ما و شما از این روش میتونید راحت استفاده بکنید. ممنونم تا اینجای آموزش با من همراه بودید.